اگر تا چند لحظه دیگر 2 شیر درنده کشته نشوند 4 انسان زنده زنده خورده می شوند و اگر شیشه های عمر نشکنند خدنگ و نهنگ تا ابد بر این دنیا حکومت خواهند کرد. آن شب قصه به نقطه‌ای رسید که دیگر هیچ راه بازگشتی نداشت. فانوس‌های تالار هنوز می‌سوخت، سایه‌ها روی دیوار می‌لغزیدند و شهریار بی حرکت چشم از من بر نمی داشت. قصه را از همان جا ادامه دادم که شراره پس از شکسته شدن جادویش خود را در آغوش همسر انداخت. چندی گریست، نه گریه آرام، گریه‌ای که از ترس می آید، از نفس حبس شده‌ای که تازه رها شده است. وقتی سر برداشت چشمانش هنوز پر از اضطراب بود. با صدایی که می‌لرزید گفت: از شما چیزی نمی‌پرسم و شما هم از من سؤالی نکنید. آنچه بر ما گذشته بر همه آشکار است. سکوت افتاد. بعد ادامه داد: من فقط خواهر خدنگ و نهنگم. با همه تأسف هنوز از طایفه افریتان. نفسها در سینه ها ماند. گفت که از راه نابود کردن اجنه آگاه است. گفت که علم افریتان با نیروی دیوان در وجودش جمع شده. گفت اگر بخواهد در یک چشم برهم زدن زن و شوهر را به بخارا یا تخارستان ببرد، با همه زر و گوهر پراکنده در قصر نهنگ و سراهای خدنگ. اما صدایش ناگهان عوض شد. گفت با این همه من شما را می شناسم. نگاهش مستقیم به شایان بود، به ویژه خدنگ و نهنگ را. آنها سرکردگان امرای افریتان مشرق زمینند و آنگاه بی آنکه پلک بزند راز را گفت. مادر من، شرنگ و دایی‌هایم با اتفاق جرجس کارهایشان را به ثمر می‌رسانند. شیشه عمر مادرم به دست خودشان شکسته شد. هیچ کس چیزی نگفت. شراره ادامه داد: اگر جرجس نبود این 2 برادر زمین را به آتش می‌کشیدند. پیش از هر کاری باید شیشه های عمر خدنگ و نهنگ پیدا شود و شکسته شود و این گونه بود که قصه از حرف به مرگ رسید. سکوتی سنگین بر تالار افتاد، از آن سکوت‌ها که صدا را خفه می کند و نفس را سنگین تر از زره می سازد. شراره هنوز ایستاده بود، نه زانو زده نه فرو افتاده، ایستاده مثل کسی که تصمیمش را گرفته و دیگر چیزی برای از دست دادن ندارد. آهسته گفت: تا زمانی که شیشه های عمر خدنگ و نهنگ سالم است هیچ کدام از ما در امان نیستیم، نه شما و نه من و نه این دنیا. شایان سر برداشت، چشم در چشم او دوخت. صدایش آرام بود، اما در آن آرامش تیزی شمشیر پنهان بود. گفت: شیشه ها کجاست؟ شراره نفس عمیقی کشید، چنان که گویی نام آن مکان خود زخمی تازه بود. گفت: در سرزمین حبشه، در قصری دور افتاده که بر در آن 2 شیر ژیان شب و روز نگهبانی می کنند. پشوتن بی اختیار دست بر قبضه شمشیر گذاشت. شراره ادامه داد: این 2 شیر نه با جادو رام می شوند نه با فریب.
نه خواب میپذیرند نه گریز. اگر آنها کشته نشوند هیچ انسانی نمیتواند پا به آن قصر بگذارد. لحظه ای گذشت، هیچ کس چیزی نگفت، نه از ترس، از سنجیدن مرگ. آنگاه شایان گفت اگر راهی هست ما می رویم. پشوتن سر تکان داد، نه به نشانه شجاعت بلکه به رسم وفاداری. شراره نگاهشان کرد، نگاهی که در آن هم امید بود و هم اندوه. گفت پس باید آماده شوید. 4 شمشیر بران، دلهایی استوار و دل کندن از هر آنچه پشت سر میماند. سپس سنگهایی را از آستین بیرون آورد، سنگهایی روشن که در نور فانوس می درخشیدند. گفت وردهایی کهن را زمزمه کرده، چنان آهسته که کلماتش بیشتر حس می شد تا شنیده ها. سنگ ها یکی یکی در چاه روشنی فرود افتادند. خاک بر آنها ریخته شد. هوا لرزید و ناگهان قالیچه‌ای از دل تاریکی آرام فرود آمد. 4 تن بر آن نشستند. شراره دست بر لبه قالیچه گذاشت و بی آنکه به پشت نگاه کند گفت از اینجا به بعد بازگشتی نیست. قالیچه آرام بالا رفت و بالا رفت تا زمین در زیر پایشان کوچک و دور شد. باد صورتها را نوازش می کرد. شب دهان گشود و آنگاه پس از سفری کوتاه اما سنگین قالیچه بر خاک حبشه نشست. زمین ساکت بود، سکوتی که از پیش از فاجعه می آید. در دوردست قصر پیدا بود، سنگی، سرد، بیرحم و بر در آن 2 سایه عظیم آرام حرکت می کردند. نعره‌ای برخاست چنان که شب از هم درید. 2 شیر ژیان سر برداشتند، چشمهایشان در تاریکی درخشید و بیدرنگ به سوی آنان یورش آوردند. ای ملک جوانبخت، اجازت می دهی که ادامه دهم؟ اکنون آن دم را می گویم که نخستین شمشیر بر گردن شیر فرود آمد و زمین آغشته به خون شد. شهریار گفت بله، ادامه بده. و شهرزاد چنین گفت. نعره شیران هنوز در هوا می پیچید که زمین زیر گامهایشان لرزید. آن 2 چون 2 کوه زنده با چشمانی افروخته و دهانی که بوی خون میداد به پیش آمدند. هیچ کدام از 4 تن عقب نرفتند. شایان 1 گام پیش گذاشت، شمشیرش را کشید. شمشیر در نور کمرنگ شب درخشید. پشوتن کنار او ایستاد، بی کلام، بی تردید. شراره آهسته گفت اگر یکی از شما زمین بخورد دیگری دست از جنگ نکشد. و هنوز جمله‌اش تمام نشده بود که شیر نخست با جهشی سهمگین بر آنها تاخت. شایان خود را کنار کشید، شمشیرش بر شانه شیر لغزید و خون بر خاک خشک پاشید. شیر غرید، درد او را دیوانه تر کرد. شیر دوم از پشت به پشوتن حمله کرد. پنجه اش لباس را درید و خطی از خون بر بازوی او نشاند. پشوتن دندان بر هم فشرد، نه فریاد زد نه عقب نشست. شمشیرش را 2 دستی بالا برد و با همه توان بر گردن شیر فرود آورد. ضربه
عمیق بود اما نه کافی. شیر با آخرین نیرو نعره‌ای کشید و سرش را وحشیانه تکان داد. زمین پر از گرد و خون شد. شراره فریاد زد به چشمهایشان تنها جای آسیب پذیرشان همانجاست. شایان این بار مکث نکرد. در لحظه ای که شیر دهان گشود تا او را بدرد، شمشیر در چشم درنده فرو رفت. نعره‌ای بلندتر از پیش شب را درید. شیر چند گام لرزان لرزان برداشت و با ضربه‌ای سنگین بر زمین افتاد. اما هنوز یکی مانده بود. شیر دوم خشمگین‌تر به سوی پشوتن یورش آورد. پشوتن پشتش به دیوار قصر رسید. دیگر جایی برای عقب نشینی نبود. شراره بی اختیار نام او را فریاد زد و در همان دم شایان خود را میان آن دو انداخت. شمشیر چرخید. شمشیر بر استخوان نشست و خون چون سیلاب بر سنگها روان شد. شیر غرشی خفه کرد و بر زانو افتاد و جان داد. سکوت، سکوتی که پس از مرگ می آید. 4 تن نفس نفس زنان ایستاده بودند. شراره به در قصر نگاه کرد. چهره‌اش سخت و مصمم شد. گفت راه باز شد، اما سخت ترین بخش هنوز مانده. در سنگین قصر آهسته گشوده شد و تاریکی عمیق‌تر از شب به استقبالشان آمد. در قصر با ناله‌ای سنگین گشوده شد، چنان که گویی خود سنگ از آنچه در دل داشت بیزار بود. 4 تن پا به درون گذاشتند. هوای قصر سرد بود، سردتر از شب بیرون. نه بوی زندگی میداد، نه بوی مرگ، بوی انتظار میداد. دیوارها از سنگ سیاه ساخته شده بودند، بی نقش، بی پنجره، بی راه فرار. شراره پیشا پیش رفت. اینجا دیگر تردید نداشت. گفت شیشه ها در قلب قصرند، جایی که نهنگ و خدنگ سالها روح خود را پنهان کرده اند. راهرو باریک و بلند بود. هر قدم صدا را چند برابر می کرد. شایان شمشیر را پایین نیاورد. پشوتن دست از دیوار بر نداشت و آنگاه نوری سرد از تالاری بزرگ به راهرو ریخت. 4 تن ایستادند. در برابرشان تالاری گشوده شد با سقفی بلند و ستونهایی که تا دل تاریکی بالا می رفت و در میانه تالار آنچه باید می بود 2 صندوق از سنگ سپید. بر هر یک نقشی حک شده بود، مارهایی پیچ خورده بر گرد شیشه. شراره آهسته گفت همین هاست. قدم جلو گذاشت، اما ناگهان صدایی برخاست. نه فریاد، نه نعره، خنده ای آشنا و نفرت انگیز. از سایه ها 2 پیکر پدیدار شدند. خدنگ و نهنگ، نه با جسم که با سایه. چهره هاشان رنگ نداشت، اما نگاهشان پر از تمسخر بود. خدنگ گفت خیال کردید با شکستن چند سنگ از ما رها می شوید؟ نهنگ ادامه داد شیشه های عمر همیشه بهای خون می خواهند. شراره بی آنکه عقب برود گفت من بهایش را می دهم. سکوت افتاد. نهنگ خندید. تو دختری که از طایفه ما برید؟ شراره نگاهش را از شیشه ها بر نداشت.
گفت اگر قرار است این دنیا آزاد شود اول من میپردازم و دست برد نه به سوی شمشیر، به سوی شیشه. در همان لحظه تالار لرزید، باد از هیچ برخاست، سایه ها غلیظتر شدند. شایان فریاد زد صبر کن، اما دیر شده بود. دست شراره بر شیشه نشست. در آن دم نفس در سینه شایان حبس شد. شیشه گرم بود، گرمتر از خون و ترک. آه، اولین ترک بر آن افتاد. ترک بی صدا بود، اما تالار آن را حس کرد. شیشه لرزید، نه مثل چیزی که می شکند، مثل چیزی که بیدار می شود. خدنگ لبخند زد، نه لبخند شادی، لبخند کسی که می داند وقت حساب رسیده است. نهنگ گفت دیدی؟ همیشه گفتیم هیچ قدرتی بی قیمت نیست. باد شدیدتر وزید، نور سرد به رنگ خون در آمد. شراره دستش را پس نکشید، دندان بر هم فشرد و گفت هر چه می خواهد از من بگیرد، اما این شیشه باید بشکند. شایان یک گام جلو پرید، فریاد زد نه، اما صدا به او نرسید. شیشه این بار با صدایی تیز شکاف برداشت و در همان دم فریادی از گلوی شراره برخاست. نه فریاد ترس، نه فریاد درد، فریاد جدا شدن چیزی. از او کنده شد، زانوهایش خم شد، دستش از شیشه رها شد و او بر زمین افتاد. زیبا به سویش دوید. شایان کنار او زانو زد. شراره هنوز نفس می کشید، اما نه مثل پیش. چشمانش تیره شده بود، انگار سایه‌ای درونش لانه کرده باشد. خدنگ قهقهه زد. این بهای اولین شیشه است، نیمی از نیروی تو، نیمی از آنچه که بودی. نهنگ افسود، اما هنوز یکی مانده. تالار لرزید، ستونها ترک برداشتند، سقف ناله کرد. شایان شمشیر را بالا آورد و فریاد زد اگر یک گام دیگر بردارید. خدنگ میان حرفش پرید. دیر شده، دیر شده انسان، بازی شروع شده. شراره با تلاشی دردناک چشمانش را گشود. آرام گفت وقت نداریم، اگر مکث کنیم قصر بر سر همه من فرو می ریزد. پشوتن نگاهش کرد، در نگاهش چیزی شکست. گفت دومی را هم تو می شکنی؟ شراره لبخند زد، لبخندی کمرنگ و خسته. گفت اگر من نکنم اینها نمی میرند و دوباره دستش را به سوی شیشه دوم دراز کرد. شایان دستش را گرفت. برای لحظه‌ای تالار ساکت شد. چشم در چشم شدند و شایان آرام گفت این بار من بهایش را می دهم. دست شایان بر شیشه نشست، نه با شتاب، نه با خشم، با تصمیم. شراره خواست چیزی بگوید، اما صدا در گلویش شکست. شیشه سرد بود، سردتر از مرگ. نهنگ قدم جلو گذاشت. خدنگ با نگاه تیز تالار را پایید. گفتند همزمان چون دو صدا از یک دهان. پس تو بهایش را می دهی؟ نور خاموش شد، نه تاریکی، خلأ. برای یک دم هیچ نبود، نه تالار، نه قصر، نه زمین. و سپس ضربه. شیشه دوم با صدایی چنان بلند شکست که گویی زمان به دو نیم شد.
پاره های شیشه در هوا پخش شدند و با آنها فریادی نه انسانی نه دیوانه. خدنگ عقب رفت. نهنگ دست به سینه گرفت. سایه ها از هم دریدند. قدرتی که سالها در شیشه پنهان بود چون دود از هم پاشید. خدنگ بر زمین افتاد. نهنگ کنار او، نه با جسم، با پایان. تالار به لرزه افتاد. ستونها فرو ریختند. سقف شکاف برداشت. شایان زانو زد، نه از زخم، از خالی شدن. شراره خود را به او رساند. دستش را گرفت. صدایش به زحمت می آمد. بس است، تمام شد. پشوتن فریاد زد. قصر دارد می ریزد. دیگر درنگ جایز نبود. 4 تن با آنچه از جانشان باقی مانده بود به سوی در دویدند. زمین زیر پا می گریخت. وقتی از آستانه گذشتند قصر با غرشی سهمگین در خود فرو رفت. گرد و خاک آسمان را پوشاند و بعد سکوت. سکوتی که پس از پایان می آید. دوباره شب شد. شراره کنار شایان نشست، نه پیروز نه شکست خورده، دگرگون. و چون سپیده نزدیک شد شهرزاد قصه را نگاه داشت. جایی که همه چیز تمام شده بود اما هیچ چیز به آرامش نرسیده بود. و این چنین گفت: اگر ملک جوانبخت بخواهد در شب بعد آنچه پس از این ویرانی رخ دهد باز میگویم. و قصه درست همینجا مکث کرد. نه چون همه چیز تمام شده بود بلکه چون حقیقت بعد از ویرانی گفتنی تر از خود ویرانی است. اگر میخواهی بدانی پس از شکستن شیشه ها بر سر شایان و شراره چه آمد و اگر میخواهی بدانی قدرت وقتی فرو میریزد چه چیزی از انسان باقی میگذارد، این قصه را در شب بعد ادامه خواهیم داد در وقت داستان. عزیزانم، تنتون سالم، لبتون خندون و شبتون خوش.